ngata min daga mazhab haqqin ngata najani shi'a luxse su Sofia awali kana min tagna kintang shi'a somayot pi Sofia kun shi'a somayot pi kintala dati Quran na peygambari shaqpi ahli bayt adrati tabi bas bayot pi kintala mubarak bad peshbet देखे कोई सवाल पूछी दूंगा चांग जिमिंदा के सवाल पूछो तो सवाल पूछूं आया क्या दुर्गत बिना या सोफिया या नूर बख्शिया युद्ध आयतुल्लाह सोफिया गुल पेगानी जवाब yang kasal bungat tasawuf as firqaye mustahdasa as nam shuru so min zerban yüzere de şia dunuk yotpin وشيعة كدان پیغمبر زمانه امیر المؤمنین فی فتابه بکن بود اما تصوف نمیوس بین زمانه از فرقه مستحدثه از یعنی زل یوسکن زل بیوکنین اما فرقه صوفیه با عقایده که دارن عقاید که کوئی عمل بتن در ضلالت هستن آیت الله فی قوسن کسلمونها بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين إن شاء الله مؤمنا كن تمام ماس یہ آیه شریفہ پلا توجه بچا اصل پو نی خطاب پو گفتگو پو یاد دچی شیعه اثنا عشریه امامیه مچا امام چون اسپولا قبول یاد زره دچی سید محمد نور بخشی پاکستان یا نقصق بچی خی صوفیا کنی مرشد پوسیس دیکھیے ادعا بسید کہ اولی کا اونا نیم ملازره او نسیزان دیکھا جواب تانس نا دے علماء سابقین کننا نسب اللہ نیم پسان چھوئن یعنی سی نیم ملا تانا ملا پھت چکن در بیوت پونگی فریس دے بزرگان کنناس پیسے پھتی پھتی سامین ارسو امو کیف یقبوسیز دیچیک نماز جمعیانوک یا خطبیانوک زرست اگر کتو خوریسیز نالا یرانلا عبارات پون شغبوس تاس یوم من دوک زر بیوت پی دیم مطالب کن نمازیز بیوت پی الزلا دیچیک دوزر یوت ناسیز اگر کتو یان جواب تنگزیز ناریک نا خوری جواب منزید تنگسی دیکھنے دی زلا اگر کا تو yang jawab ka to tangzes narik na sayat sam chapo yang jawab tiyo chamen samse che chi somel la khazer bana du khazes bayot pe ka dunya gamal to chajin khazes bayot pe ka na dola khob bale deki Quran la qabulot khan kulna پیغمبری فیق پولا سا مثلا ساحیر زسکنین پیغمبری فیق پولا نعوذ بالله اردون تاز کن این کذاب زسکنین دو فرق شیست برگوش چاچی ننگاز هرو به هرو لنگاسی جواب تانچین زریوت نا جواب انتظار یوت نی توقعات بودومت کی یران صوفی کن اللہ لینے شیعہ چچین زربیوت پیوت اگر چی دی نا امید نیمی چاچا لا تخنتو من رحمت اللہ منتحا یریسی دی کا صوفیہ زخفیت من اما مومنا کن مباقل روشن چچوک آیا صوفی چوسپ سعین یا من زربیوت پیولا
ngala گفتگو باچیگنا ngala جواب تا مچیگنا سفیان لسا مطمئن چوک شیعه کن لا کنتا کا تو صحیح میں جسناری نا کوئی سانجا شیشیا کو سان بدل بوگا مباکلا ngala ngari din pigede حساب پو یقینیت مثلا تکا و تکا سوزس نارگن لغ مینن میده پو پاکیزه این میاد پی حجت این میاد پی که هر دم معصومین لقبول یاد کوی قول پی که یقین یاد کوی قول پی که عمل و تسین خداوند عالمین فی اقبوسیس دچک یعنی رون رسی آیان کسل بونگید ومن ازلم ممن افترا یعنی دنیا در ظالم اموی چازین اما خدایی که افترا بکن بوباتی یا ظالم چیو تا ظالمت پینچوک ده علالله الکذبه خدایی گردون تنکن خدایی گذره یاد خدایی گذره یاد زره باید پو دو تصبور دون تنگز ناری نمیوله و هو یدعا بایی که ادعا بید الى الاسلام اسلام انزره خداش کسل میگد والله لا یهدی القوم الظالمین خداوند عالمی جقوز قوم ظالم لا هدایت بچسمین پس خدایی که افترا میبارگوش خداوند عالمین که خود 1,24,000 پیغمبر پفستانس و نتی پیغمبر شقو آخرین رحمت للعالمین لنائب چنگیز قرار تانس اوده چنگیز بگتان لا حجت این امیر المؤمنین افضل الصلاة والسلام یقی بو چکشک پی دیگه یا اضافه یا سوچی حجت قرار تانس نارگ نا باطل یا سوچی قرار اخذ بزنس نارگ نا دولا خو باطل این که مثلا فقط امام چون اسبو من کن پو این ضربه یاد پولا چیگنا یا نتالا اگر چینی خطاب پو مثلا دچیک رستم علی مرشد مثلا اعظم لا چو مرشد بکنی دولا خطابین اما تمام صوفیا نیگو کل پو تمام صوفیا گتی هندوستان یاد کن نورا یاد کن گا جگه که یاد نرمالا توز نتان سوست چزمین نتان شیشیا بیداری چارگوش از این اگر امیر المؤمنین لقبول یاد دست نارگنا امیر المؤمنین فیقبوز کسل بود یا کمل لکمل لا تأخذ اخذ مبوز هگا مطلب چیک الا انا نچی شیطان مدبا تکون نچی شیطان لزدز نارنا مننا نچه چارده معصومینی فقی شیطان شد دون دو قیامتا چونکه مثلا گی سلسله زهب انزرن چی ینکنی رولا ینکنی رولا سونزس نارگنا اهل بیدنا رابطه چتین دجیگ یرسل توس یا روایاتی گانو حضرت شخص کسلمو ان المؤمن من قال بقولنا مؤمن ده سوچک پوینگاچی قول پوزرنا فمن تخلف عنه سوچک تخلف بونگاچی قول پیشیتیانو نه ناچی قول پو مزربا ینکن چیز سلسله زهب زنجی ینکنی قول پون لنزس نارگنا ینکنی زسکن پگدول زس نارگنا قصر عنا من تغنغاچا تخسیر چوسه اینا نچا تکمیل نچا شوس بو تکمیل چی خدای که شوس پت پیشی تره تخسیر چوسه قصر عنا من تخنا نچا کم چوسه این لذا ینگ چی گره لنچاس این سید محمد نوربخشی گره لنچین یا سلسله زهب چوسه اکل هبچین این نغمه کل هبچاس این خوب کرخی گره لسپینزر چاس این جو امامی کسلمی کسفرامین ومن قصر عنا سوچی نچاس کتو نچاس که اونس باید بگی شوز بکتو تکمیل مشست با یم کنی شیطانه یم مرشید چی چوسه یم چی طرف لکتو سونزس نارنا لم یلحق بینا نچی که ملحق سچسمین خوب ملحق مسو تکو لغسی بهشی چو نظر نه خوب یعنی تانه یم بود ملحق مسو من باید بکنتس زره بهشی یم چچمه نظر بنا ومن لم يكن معنا اگر نچنا نمبو ملوزس نارنا ففي درك الاسفل من النار من تغنا سقبت جهنم چیل پیالب چسین پس توجه با تو کمی چه برگوش امام لکن قبول دو
یا ما تمام نو مجلس به نگذره دو کمی تا جا انشاءالله نه یا انتظار هم یاد یا رسید حروف به حروف جواب تنجرسه حروف به حروف متان صد کلمه لجواب تانا صد دی کلمه پویه جوزس دی معنا پو جو این جن ملا پو جو انجره رسیس کلمی کا جواب تو دیچه دونو با ذکر سون امام رضا افضل الصلاة والسلام فی اقفوس کسالیوس من ذکر عنده نمسان سوچی ذکر بوگا سوچی عنده الصوفیتو صوفیه ذکر چوک ولم ينکرهم قال انکار بچا کورت ببا صوفیه باطل ہے صوفی مثلا کوئی دو کیا مسون ہے تمام اما شیطانی کاسون سنگودن ولم ينكرهم قل لا انکار مبانا جو باطل ہے ذرکتو مززز نارد بلسانه کیکا او قلبی سنگنا یاوا جن باطل ها دو چلائن ینچمدنا اگر کتو قلبان لسانان کتو مززنا امام رضا افیق الکسلمو فلیس مننا چیشی تیانا من یعنی تا امامیات پیسی کنده امامیا این در چوک شیعه این در چوک من چیشی تیانونا ومن انکرهم اگر سوچی کس کون انکار بو کوئی جو من ہے کنتا حقی لامنانو یوشی کنتا جول اسومانا گی سلسلے زاف زر چسبو باطلین کارخی کن لنچات پوزد ماماتے ہاں نور بخشی کن جولی کن لن بات پو نور بخش انزره زر نگلتا هم چوها نور کن مثلا یوس بندر بطون گی چهارده معصومینی که تال یان چیک نور چوز اسناری نه خب صحیح منظر به تو روشن تام چه حدیث یعنی انت حدیثی کن بله نور بخشه مثلا گی انظر به تو بی ومن انکرهم فکأنما جاهد الكفار بین یدی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دیتی پیغمبری فیقبیر کا بیان دوکس کافر نجانتا سویت پی لذا خداوند عالمین فیقبوسیس یہ پیغمبران کنید حجت خدا پن پفستانس تاکی حقلم پستان میت پید پو فریس لذا دون روایات یعنوک اما یون فقها مجتهدین کنیسی چی کسر یوسف نور بخشی بریانو دچی آیت الله صافی گلپگانی معارف دین در بیاد باید دیک کتاب پیانو تقریبا آخری چاپ سونکن پو لو تقریبا لو نیش سخشی دونو چدمو چاپ پو چاپ رسپا توک بسکنین توک رسی چاپ پو یا دچی کوئی حسابی کا دی ماه 30 دوک چاچگنا تقریبا لوگیش سخشی دونو انتگی اختاشی ده مجتهد کنی چیزر سوک نسی جولا ینتال مجتهد کنی کسال پو چیزر سوک چونکه جاہل علم چاسا پتا مت کن دنیات پرستون کن پون دنیاتی سون کن کنی سمت یوا قرآن آیا درنا مثلا فساد بزر چا چی جول لدستوز آیا مجتهدین کنی چیزر سوک خوید یقبولا سوال بسدو ما 5 نفریم گچا من دغین جو که مذهب حقا و فرقه ناجیه را انتخاب کرده ایم اتالله صافی گلپگانی لسوال بسدو گچا من دغا مذهب حقی نو گچا ناجیه نی شیعه لخصه سو صوفیا دیگر کوئی سوال پوچھی دوں گا چاہاں جی من داغے سوال پوچھو 10 سوال پوچھو اما مردم چند سوال بذہن امامی اندازت گا چاہ جو مثلا ذہن انو مردم کنن گا چاہ حقیق لغست امو گا چاہ لا سوال مغمو بیت و مشاوش بھی کنن گا چاہ مثلا جو چین وازر بیت پو گا چاہ لا یعنی سنی گا لغ چھچو گے ملک بدوین لطفاً پاسوغ صحیح را تفصیل مرقوم فرمایید گچالا جی تفصیلان یعنی سے جواب تامر گسو سوال اول پو جو انتو دے صوفیونی شیعالو خان کنی سوال اول مذہب اہل تشیع
قبلا بوده آیا شیعه دونو یاد بینا یا صوفیه نوربخشیه یاد بین دو آتولا گلپگانی سوال به 2 سال لونی نیشه سخشی که نو تقریبا دونو بیسکن ها دیتا نسی تیسی من تو دونی سوال بسو چون که کن لاس سقی جیتون لا مثلا سوال با نه کن مشکلی سوال بس بین خودتا جواب تمام میان آیا صوفیه نوربخشیه اصلا یاد بین تو سوال اول سوال دوم پو اهل تصوف از کجا شروع شد آیا تصوف گی صوفیه کو نم شروع سامین و در چی زمانه بود اگه زمان پر گوید بین سوال سویم سوال پو فرقه همدانیه نوربخشیه از کجا شروع شد جو انتو جو سوال پو جواب پو چی تصدق سعادت تشرب شما با تشیع را که اسلام راسین و پیروی از قرآن کریم و ادرت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تبریک و تهنیت میگویم اولی کنا منطق نکنتن شیعه سومیت پی صوفیه کن شیعه سومیت پی کنتن لا دچک قرآن نا پیغمبری فق پی اهل بیت ادرتی تابع بسمیت پی کنتن لا مبارک باد پیش بید منطق نا خداوند متعال شما را بر این اعتقاد اصیل و اصلی اسلام ثابت و پایدار بدارد تخصنا خدا انشاءالله کنتم دیگه محکم ثابت خلام دکشک زره دعا بس بینتوک آیت الله صافی گلبگانی سیست اما پاسخ سوال به طور مختصر و فشردن از مختصر چی فقط لکسین مختصر چی زره کسال میون عنوان شیعه عنوان از آیت الله گلبگانی فقی کسالین که شخص رسول صلی الله علیه و آله و سلم بر پیروان علی ابن ابی طالب علیه السلام اطلاق فرموده پیغمبر یقول امیر المؤمنین افضل الصلاة والسلام یقول کسل میوسد و موقعی که آیه کریمه ان الذین آمنوا و عملوا الصالحات اولئک هم خیر البریه گی آیه پو نازل شاتینا حضرت یعنی پیغمبر یقول با علی علیه السلام فرمود هم انت و شیعتو من تقصنا ان الذین آمنوا و عملوا الصالحات اولئک هم الخیر البریه پو من تقصنا کن چو این مراد بود انت و شیعتو یرنگ نا یری شیعه کن این گچک که شیعه نمیاد بین خود پیغمبر زمانی هنو بیاد بین در باید تو ثابت بس در موارد دیگر یعنی دگتی که همین عنوان را حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله سلم بر شیعیان و پیروان علی علیه السلام اطلاق فرموده دومن میان دگتی که اطلاق بسید پیغمبری که اینا وقتی هنو و از همه آنها استفاده می شود استفاده شد که فقط فرقه ناجیه شیعه حضرت هستند فقط امیر المؤمنین فقه شیعه کن من کن کن من دگل کسل بگد مذهب شیعه یعنی ولایت و خلافت و جانشینی علی علیه السلام نیز همان اوائل بعثت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابلاغ شده چرا شیعه علی اولی که پیغمبر این زمان پر ابلاغ سوسد گرگر سوسد در واقع یوم الدار چخبو ثبوت بر امیر المؤمنین شخبو و یوم الانذار یغلا وقتی که آیه و انذر عشیرتک الاقربین یہ آیه بس باید تو انور یغلا معین سوسد پیغمبر شخبو اول بعثتی که پیغمبر شخبو سی تعیین بسد چوز بو شیعه علی ابن ابی طالب اینا وقت پیانو یا نازل شد با امر حضرت رسول صلی الله علیه و آله وسلم برنامه ضیافت خویشاوندان رسول صلی الله علیه و آله وسلم عملی شد وقتی که یاری گندون کل اولی که یکستون بطل مرشوز خدای احد پولار چور زربایت باید پولاد وقت پیغمبر یخوسیز کوریز گندون کل نامه جنبس باید پیلزال سوچی که عمل باز اسناری نه پیغمبری شخ پی کسل کلا ایمان چون زر بچیک نه دانو اولینی که قبول بکن پسین من پا
امیر المؤمنین. لذا کسل میگد عملی شد خلافت و جانشین بلا فاصل علی علیه السلام را به صراحت ابلاغ بست. در مورد بعد هم دومن ما در مناسبات مکرر این مطلب را رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بیان فرمود. حیف یقول کسل میگن من تقسن ملتمن میگه امیر المؤمنین یقول جانشین قرار تقس کنین زرن کون من جگه من میگه تا در غدیر خوم یانتون بچیک نه و در آن اجتماع عظیم ده جمع سامتک جمع سوم باید قوله اجتماع عظیم پیانو و با شکوه بر حسب امر عقید الهی رسما خداوند پیشیت تاکید شده ها یا ایها الرسول بلغ ما انزل یده مثلا دوله. خب و در محضر عام مردم تعیین و نصب رسمی علی علیه السلام علی فقو خدای تاکید نظم سے غدیر خوم اعلان ابلاغ حکم وقتی که ابلاغ حکم بس باید پیرزلا پیغمبری فقوس کسل بود من کنت مولاه فهذا علی مولاه من کنت مولاه اگر سوچی مولا این دستنارنا فهذا علی مولاه بنت علی سا مثل ما مولا این متصفین اللهم خدای والی من والاه اگر سوچی علی لدوش یغزد ناری انسان خلا دوشو و عادی من آداه سوچی علی لدشمنی یغزد ناری انسان دشمنی جو وانصور من نصره سوچی علی لنصرت بنا انسان نصرت بوز و نبخیب یک بوسیس گی کتاب پیانوک دون ما نقل بسیوت نز فقط اشاره بس این دچیک امیر المؤمنین افضل الصلاة و السلام بانیانو خیف یقول کسل من در احادیث بسیار از جمله و پیش 84 طریقه در مسند احمد روایت شده است. فقط امیر المؤمنین فقط بانیانو حتی اهل سنت مسند احمد کوریانو سمچو نجوی حدیث وارد سوزد پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم و ائمه بعد از خود را 12 نفر تعیین نموده. یعنی نایب چیز پنزره پیغمبری فقی وسی چیز زره دول حدیث بکنم کویشی تیانو فقط یگانه مصداق همین مذهب حق شیعه اثنا عشریه هست. مصداق دول فقط همین مذهب حق شیعه اثنا عشریه هست. فقط شیعه اثنا عشری امام چیز پون ما یتکن پون مرحقین دول شیعه لا گاه زرد ده شیعه مثلا شیعه اسماعیلی زرد یا امام چیز کن کنه جو تولا ینتی مثلا نوربخشی دی طریقه زرونگه یعنی امام چیز زر بچیک نه ینتا شیعه زره ینتا شیعه آیا اسماعیلیان کنته شیعه زرد خب دون آیا شیعه گارین جو تولا زرد نچی نظر یانو مثلا اسماعیلیان دی حساب زر بچیک نه خدا من قبول مت کنسو که شما با سعادت ایمان با آن نائل شده اید. دو کلا جواب تقسیم دو بحث کنه این مطالبه که نوشته شده همه از کتب حدیث و صحاح و سنن و تفسیر و تاریخ اهل سنت از حتی اهل سنت کتابونه شیعی کتاب اتاجو و از همه استفاده می شود. مثلا استفاده کرد فرقه ناجیه فقط فرقه علی ابن ابی طالب است. مطلب بدون نه صوفیه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود علی مع الحق علی حق نرسید والحق مع علی حق و علی نیم بودند یدور الحق حق دور دهد معه علی گاریو زن حق بوده کردن حیث ما دار علی گامل تگید حق بود. دیگر کسل میگوید و همچنین درباره قرآن و اهل بیت علیهم السلام فرمود ما این تمسکتم ما لجیز بلا این تمسکتم کنتس تمسک بزسنا این تمسکتم اگر کنت ده چیز بلا تمسک بنبیهی ما قرآن ادرد لن تزلو من تانه کنتان ضلالت گمراهیه چچمین فا انهما جنس کو لن یتفرقا من تغز جنس کو جدا چچزمین حتی یرید علی الحوض گیانوک روایات پینوک نیز جون سے انتوک لن یتفرقا چک چک بو
لن يفترقا نسكو عبارات نسكو ذکر بسدو حتی یرد علی الحوض حوض کوثری که تونی من پوگی اسکو جدا چچسمین یعنی یہ اسکی کا عمل چار گوش از این چاچک نا کیف یپوس که سلموید اسلام در اثر رسالت این بود رسالت محمد صلی الله علیه و سلم و خلافت علی ولی الله بعد از حضرت دبلزلا این انشعاب و ظهور این فرقه دولت و حکومت که بعدها عنوان سنی پیدا کرده کیف یپوس که سلموید پیغمبری زلا خلافت تسیندن به امیر المؤمنین افضل الصلاة والسلامی نجود نا چی سونگی چوز پونم نا دوب گانا انشعاب سونگ در بچه نا برده سونگ مثلا حکومت پسوی گشتی تا توب عنوان سنی پیدا کردن ظاهر شد جوچک پس اولی که چی یاد پیندی سوال اول پولا جواب تا مثلا شیعه اولی که یاد پیندره دیگه سوال یه سرس سوال پونا سو برس سوال پولا جواب ین کسال بونگد جواب دویم و سویم تصوف از فرقه مستحدثه است نم شروع سومین در من یوزر ده شیعه دونو یاد بین و شیعه کدن پیغمبری زمانه امیر المؤمنین فیق تابع بکن پون اما تصوف نمیوس بین زمانه از فرقه مستحدثه است یعنی زل یوسکن زل بیمکنین و اسلام غیر از آنچه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم از اصول و فرو با آن دعوت فرموده پیغمبری که قصیده چک دو اصول فرو دچک پیغمبری که قصیده دعوت بسته ادونین و قرآن و نیز ادرت آن حضرت که مفسران تصمیم شده قرآنن من تقصدنا ادرت پوچی ازر بچه نا جی قرآن پی تفسیر تنکن پو جو انتهای معنا پوچی انتون چکویت پوفرس تضمین شده قرآن اینجزده بیان کرده اند دبل زلک سلمت حرف و دعوت ندارد یان دکت چا سمت اما فرقه صوفیه با عقایده که دارن عقاید که کوئی سے عمل بتن در ضلالت هستند آیت الله بیا قسن کسلمون ها آیت الله صافی گل پگانی سیست دون ضلالتی بسیار از کسانی که شیعه اغلب شیعه کنیست و اهل سنت تحقیق کردن تحقیق بس علماء کنید تحقیق بس نه اصل آها را اسلام نمیداند هم شیعه تحقیق بکن علماء کنید هم اهل سنت اصلا کو اسلامی مندرسه لذا نصف را پدوین باقی چیزی جو طریقه زرد دونا مثلا سمت بیدینی سوزو کچی که زنوک نه فرقه ما باطلین خدا نماده باطل ثبوت سوده فرقه ما این الدین عند الله اسلام زرد دو جوجی مطلب پنجه مد ها جوجی اسفره نگریست را پو لخصو جیس را پو این الدین عند الله الاسلام خدا اسلام و اسلام پو نخوب اس خدا اسلامین زرد اس خدا اسلامین زرد اسلامی دعوه اما شیعه و سنی علماء کن تحقیق بس کن کن صوفیه اسلام من درسه کنده اسلام این درده آنان با مرور زمان فرقه ها بسیار و شعبات زیاد پیدا کردن دکن خودتا من خودتا خود مامو شعبه سوست خب دکن نظر ست که کن صوفیه از جمله همین همدانیه نوربخشی و دیگران هستن هر برنامه‌ای که گاه کوین برنامه یاد نکنده گه تو عمل چی بدنامه که بگوین در صورتی که با این برنامه ها شناخته شده اسلام و مسلمانان مطابق نباشد جور نماز کوین بس باید با اسلام نه مطابق میں یعنی به عنوان این فرقه سازی ها کنتا فرقه کسی خوب فرقه این زرد واپسلگی ها خوب کوئی سے چی بسید در بنا دو شخصت با پیر و مرشید چوسید و حروب های دیگر آمیز باشد دو بین میان کوئی دو ست
همه باطل است. یعنی صوفیه همدانیه نوربخشی باطلین. دو آیت الله گلپگانی خب معارف دینه کسل بیومد دکه کسل بیومد چاچه نهارو به های شرک آمیز باشد پی مثلا سفرا پو شرک اومید پی خدا شریک اومید پی کوی سفرا زرد همه باطل از کوین تمام سفرون همه باطلین و از اسباب تقهقر خب چیز بچه نه و عقب مندگی مسلمین هست. یعنی مثلا اسلام بس مندگی عقب لزول دوغت اسلام ترقی چاہیت پوت پی بر اللہ. لذا نعمل توجه چا اسوسه کیو فقها مجتهدین کنسی نظر نوینتا لرتق فسم هم روایات هم آیات اصابکا پس گی فرقه نوربخشیتی اندست باطل اندست آیت الله گل بگانی شقبوسیز. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى